قولی سیاه قولی یه چش بود، قولی سیاه قولی یه چش بود که یه دونه چش داشت. بعد با موهاش، موهاش نه موهاش، با موهاش و بوهاش و بوهاشش و کیانوش خواش و اگه گذاشت یه شب راحت وقت خوابی. کیانوش هیچ وقت نبذار ما وقت خوابی، هیچ وقت کیانوش نبذار. کیانوش خب بذار وقت خوابیم، گناه مداریم. نه بفهم، نه بفهم، وقت خواب بلش کن. نه بشی چیدون وقت خواب. چه دامادی بیداشتی؟ چه وکی؟ من از اولشم نبخواستم ای سهرناز و گیره، ولی نبشد، هر کاری کردیم نبشد. این بختک افتاد روزه. کیانوش کیانوش من پاشو ببینم. ها چیه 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 بله. چرا همچی وکنی؟ خب آدم عاقل تو خواب وخنده. خواب بوده؟ خواب میدی دیگه. یعنی داشتم خواب میدیدم؟ ها گوره مرگت داشتی خواب ودیدی. آی نمیدونین چه خواب شیرینی بود. ببینین داشتم خواب میدیدم. حالا نصف شبی میخوای خواب تا برای ما تعریف کنی؟ اه واقعا ملاحظه خوب چیزی بی. نفهمه هیچی نفهمه. من نفهمه؟ ها تو ما چه گرفت، چه گناهی کردیم گیر تو افتادیم؟ چه بخوای از زندگی ما؟ چه بخوای ها؟ شماها چه گناهی کردیم گیر من افتادیم؟ کار که نمی کنی. لهجت که زایبید. سهرنازم که به زور و گرفتی. اینم ریخت و قیافته. شبا هم نبذاری و خوابی؟ بذار و خوابی. چی بخوای از زندگی ما چنبر ازدی؟ چه بخوای ها؟ ولش کن و خواب. از زندگی ما چه بخوای؟ و خواب. شب بخیر. چرا شروع نمی‌کنی؟ خب چیکار باید بکنم؟ خب بشمار دیگه. نه بفهمم بشمارم چیه؟ بشمارم پس سه بشمار. آه باشه بسیار خوب. یک دو سبکن اینجور بازی رو باید آلمانی بشماری. نه بدونی آلمانی بلد میدی یا نه بشماری؟ خب من آلمانیم زیاد خوب نیم، ولی یه چند تا عدد بلدم. این زوی درای فیا فوف. تمام شد. تمام شد. بله بازی خوبی بود، چسبید. من نبیدم خوب بازی یاد و گرفتی. پیشرفت کرد. الان بازی تموم شد. بازی تمام شد. تموم شد. بله تموم شد. آخه من بلد نیستم، نمیدونستم که تموم شده. یک جور شطرنج آلمانی بیدم. بله بله. در این بازی آمادگی جسمانی خیلی مهم بیدم. بله بله. الان کی برد این بازی رو؟ این خیلی مهمه. این بازی برنده نداره. نداره. مهم یک بازی جوانمردانه و فرپلیت. فرپلیت. بله بله. بسیار عالی. دیگه یه دستی بازی وکی. نه حرفش نبزن نه. الان دیگه کار تفریح واسه. بله شما هم باید مثل شیر فرهاد در مزرعه کارهای طاقت فرسا انجام بدیم. هرچی مگه به همین راحتیه؟ واقعا تحمل این همه کار سخت بدنی رو ندارم. همون زورگیری خیلی بهتر بید. یه گوشه من نشستی، همین پول زور 50 تومن وعده خیلی حال بده. اینجوری عرق وکنه دیگه. بس شروع بکن. ببخشید
چه زحمتی رو دارید متقبل میشید الان؟ این یکی از مهمترین مراحله. ما این خاک را یکمی به هم وزنیم که ای بزرن خود بتونه خودش تنفس در بکنه. خب شما با این خشونت دارین با این بزرا رفتار میکنین؟ فکر نمیکنین یا آسیب ببینن؟ این خشونت نبید، این کار هر کسی نبید، کار خیلی سختی بید. هر کسی نبتونه که ای از لای حرف بزنید. نبسیاریم حواسمون پرت بشه. بدبخت بشدیم، بیچاره بشدیم، چشم خاک بچوکه بشدیم، بوها گور بگور بشده. نه بدتر نوچوفسکو بست روخ. نه رکسانا و خود و یاد رکسانا و یاد. نه او رکسانا، نه او رکسانا. رکسانا برره؟ حرف دهنته بفهم. و بینم کفتر و یامده. و یامده الانم خانه بو آبید. کفتر؟ خاک و چو کفتر اومده؟ من نبفهمی. نبفهمه ای چی نبفهمه. هر وقت کفتر و یاد بعدش هم رکسانا و یاد. پاشو بریم، پاشو بریم، بریم. بدبخت شدیم که کفتر چیه؟ رکسانا کیه؟ چی می... حالا هی بگو رکسانا. پاشو بریم. این کفتر کی اومد؟ ها یک ساعته که وی آمده. اتم تا وی آمد کار خرابی بکر رو نشوفسکوی من. این کفتره؟ ها نه پا پلنگ خود کفتره دیگه. آخه ما به اونایی که میگیم کفتر یه ذره از این کوچیکترم. اون دوجه کفتر بی. آی که ما هرس و اخورم. این وسط نشستی شما به این درس حیوان شناسی بدی. بابا این نمفهمم. این اگه میخواست و فهمت حالا به این سر فهمیده بید. حالا بیا یه فکری بکنیم چه خاکی به سرمون بریزیم. این اوضاع خیلی از خودش بخوامت در بکنه. این کفتر خیلی نشانه بدی بید. خب ببخشی این کفتر نشونه چیه؟ ها نشانه رکسانا بید دیگه. هر وقت این کفتر بره و یاد بعدش رکسانا و یاد. نه اینو تو مزرعه گفتم، من خودم فهمیدم ماما. در واقع میخوام بدونم که این رکسانا کیه. یو حالا تو چرا این وسط گیر و دادی به رکسانا؟ بابا من یه ساعت خودتو این رکسانا میکنی، ما هیچی نمیگیم. او رکسانا رو نوگد، ای رکسانا رو وگد. رکسانا نه رکسانا. اگه فهمی اینا با هم فرق میکنه. اینا با من میخوام ببینم اینا با هم فرق میکنه. نه بفهمه هر چی بگوییم. چرا نه بفهمی؟ وقتی وگوییم رکسانا یعنی اسم یه آدم بید. ولی وقتی وگوییم رکسانا یعنی طوفان رکسانا. طوفان؟ ببین بذاری من براتون توضیح بدم آقا کیانوش. ببینید این طوفان رکسانا خیلی خیلی بد طوفانی بید. یعنی هر وقت که بیاد کلی خسارت از خودش در میاد. این که خیلی بده، باید یه جوری به مردم اطلاع بدیم. چی رو اطلاع بدیم؟ چی رو؟ خب این که داره طوفان میاد، بریم به مردم اطلاع بدیم، مردم رو در واقع آگاه کنیم، مردم آماده بشن در مقابل طوفان. خب هنوز که طوفان نیامده که اطلاع بدیم. هر وقت طوفان بیاد خودشان مردم اطلاع پیدا و کنن. یعنی متقد خنگ بید نباشی که با طوفان مقابله وکن. من که نمیگم با طوفان مقابله کنین، من نمیگم یه کاری کنین طوفان نیاد، میگم بریم به مردم اطلاع بدیم برای مقابله با طوفان آماده بشن. حالا اگه مردم آماده بشن این طوفان نیاد. بابا چی میگی؟ چرا متوجه نمیشی؟ نفهمم. هیچ حالا یا طوفان نیاد یا طوفان نیاد یا مردم نودانن یا بدانن، ای چه فرقی فکوله؟ ای خدا هیچی. یعنی چه هیچی؟ کلی حرف مفت در خودش در وکنه آخرش بگوه این وقت ما رو بگیره. ببینید من این جلسه رو ترک میکنم، اینجوری هم اعصاب شما راحت تره، هم اعصاب من رو. خب وقت نیده جای دوری نبری. من دارم روز به روز نگران تر وشم و این داره روز به روز شلمنگ تر وشه. این نه مشکلش اینه که این نه وفهمه. این نه وفهمه. اینه ای چه بر کنیم با این اینو وردار تا بهت بگم آقا چه ببن ایشون. ببن حلقت تا یک سوراخ به دماغت اضافه نکردم. اعتراف میکنی یا نه؟ من مقصر نبیدم. خب اتفاق وای افتاد، اتفاق افتاده
چرا بدون اجازه من این باریش میکفه؟ چرمت آزاد کردی از زندان. بزنم سیویلت نصف کنم الان. سرگز توضیح بدم. اولی با اولا که گناهکار نبی، آدم خوبی بی، بعد پروندشم که پاک بی، بعد تصمیم و گرفتم که اینو چیز آزادش بکنم بره، بعد غلط خواهی بکرد. آها پس شما تصمیمم بلدی بگیری. آها بررسی بکردم بعد تصمیم بگیرم. بررسی هم بلدی بکنی. خواهش اگر هم یه وقت بخواستی یا بر تو رو خواستی از این چیز و چی بگویم این تجربیاتم استفاده بکنی بدون وگو که حتما بد وگم دیگه. ببرم قطعا بگو چقدر ازش گرفتی؟ زود باش اعتراف کن. چی چقدر گرفتی ازش؟ چقدر ازش پول گرفتی اونو آزاد کردی؟ کات کلا بگو. اول کو حرف نمیگه نه. چیزی اصلا نتونه از من چیزی بگیره. یعنی نتونه منو بخره. چی بگی؟ میگی یا بذارم سبیلت نصف بکنم. آقا بگو فقط اینو بگیر اون بگیر اون بعد بگو. 50 تومن. 50 تومن؟ ها 50 تومن بگیر. یعنی خاک برو سرت بکنن. 50 تومن تو که با این کارت بازارم خراب میکنی شمپت. این کار حداقل 100 تومن قیمتشم. 100 تومن خب دفعه بعد بیشتر بگیرم. خب عیبی نداشته بیدی های اشتباه بشم. حالا رد کن بیاد. چی رد کنم پولا بگیر. پولا شمپت رد کن بیاد. اون پولو بگو. اما 50 تومن رو بگم. بگو خب با من بعدم این بگیر. حالا این بگیر بیا بگیر همه شا بده. همه بده تا تو یاد بگیری دفعه آخرت باشه که به جای فرمانده تصمیم بگیری. حالا نیست بسید بید والا بعدم بعدم دیگه. تو مثل این که آدم نمیشه. سلام علیکم. سلام جناب یاور طغرل. یک اتفاق بسیار بسیار مهمی در شرف وقوعی که لازم دونستم خدمتتون بگم. همین لهجه همین که همیشه حال منو به هم میزنم. اینقدر لهجهش زایبید. اینقدر لهجهش زایبید. یه اتفاقی در شرف وقوع یک دفعه دیگه لهجه منو مسخره کردی نکردی ها. بهت بگم جنبه داشته بی جنبه. خب بس مزخرف بازی بس دیگه. بگو ببینم چه مرگتا. رکسانا داره میاد. خب من چیکار کنم؟ مسائل خانوادگی مردم به من چه رفتی در آمد اینجا وقتی جاندار میری رو میگیری؟ آنا رکسانا این دختره بید. اگر یه وقت وقت اومد بگو من قصد ازدواج نبادم اینجور راحت. جاندار میری مگه جایی مسخره بازی هستا؟ آبا رکسانا توفان رکسانا توفان داره میاد آقا. حالا بفهمیدم. خب درسته شو بگو رکسانا اینم رکسانا فرق بکنه. بله من لازم دونستم که خدمتتون بگم این مساله. حالا من چیکار کنم؟ طوفان اومده من چیکار بکنم؟ بگیرم بازداشتش بکنم رکسانا؟ نه خب بابا همینجوری که دست رو دست نمیشه گذاشت که. خیلی خب من پس فردا میرم یک تلگراف میزنم مامورین امداد بر ما بفرستن. مامورین امداد که مال بعد طوفانه. نه پس میخوای قبل از طوفان بر تو اینجا مامور امداد رو بفرستن. خب پس فردا که اصلا دیر کل ماجرا است. پس فردا من تازه اینجا تلگرافش میزنم اونجا بره نامه‌نگاریش بشه دو هفته بعد میرسه مامور. چرا میخوای تلگراف بزنی؟ من چیکار بکنم؟ بابا برید بابا. بر من تعیین تکلیف میکنم. اتفاقی در شرف وقوع. مرد ببند حلقتا. کی گفت که دست پاتا بندازی؟ بابا دستت ببر بالا. بگو دم بده بالا. بده بقیه پولم بده. کدوم بقیه؟ بقیه پول بده تا کوچا کوچا قد نکردم. من نگیر اون بگم از لحن رو من شیر فرهاد، شیر فرهاد. بابا این آخه خور رو پفتون بستم و این صداها چیه خودتون در میاری؟ کدوم صداها؟ همین صداها که داره میاد دیگه نمیذاره آدم بخوابه. چرا چرت و پرت و گوی کدوم صدا؟ بابا همین صدایی که داره میاد. صدا کدوم صدا؟ خب من که الان بیدارم چطوری وتونم صدا بدم؟ خب پس صدا کجا میاد؟ خب من چه ودونم؟ این لابد کیوونه بیدارش بکن. خب نه از اینم صدا نمیاد. بس سب کن مینایی. ای رکسانا بیده. رکسانا؟ خاک و چوکمان شد. رکسانا کیوون کیوون پاشو رکسانا آمده بید. چه کار داشته بید؟ او رکسانا نه او رکسانا. خاک و چوک چی هست خوبی؟ شش چون بدبخت نشدم بیچاره نشدم همه مسئول خودم رو آب و بود بیوه
میرم حالا دیگه اینقدر گریه نمکن رکسانا. خب چی بکنیم، این رکسانا همیشه فریاد دیگه هر ساله. دیشب رکسانا وی آمده، سیل شده همه محصولات رکسانا رو وبرده. حالا دیگه بدبخت شده، امسال بدون محصول هست، من از گرسنگی بمیرم. من صد دفعه بهتون گفتم برای پیشگیری از این رکسانا باید یه کاری کرد. از من؟ نه بابا، خانم اون طوفانه رو میگم. یا تو اصلا چه بگویی؟ اصلا تو چرا هی به جای رکسانا بگویی رکسانا؟ بس نکنید، خجالت از خودتون در نکنید. حالا موقع یه حرفا بیم. آخه چرمنگ فرق رکسانا و رکسانا رو نوافهمه. نوافهمه دیگه چه بکنی؟ من بگویم حالا که ما دیگه غافلگیر نشدیم، یه فکری بکنید که این رکسانا از گرسنگی گور به گور نباشه. البته خیلی ببخشید، وقتی شما میدونستین رکسانا داره میاد، این دیگه اسمش غافلگیری نیست. من بیام. خانم اون رکسانا رو میگم. کدام رکسانا؟ تو چند تا رکسانا بشناسی؟ منم می‌خونم. حالا گوش نکنی چی بگم. من یه پیشنهادی از خودم دروغ کنم. الان بیان همه با هم بریم خانه ما، اونجا وشینیم، جلسه بذاریم، ببینیم چه خاکی باید تو سرمون بریزیم. تو هم بریم پا وشو، بی خود اینجوری رو خاکا بر ممال پا وشو بریم. این نوفهمه اینه، تو شبا تا هی موقع خواب که هرسم بدی، روزم نوفهمی هی. الان داری چی کار میکنی این الان؟ تو وقتی حرف بزنی ایور نگاه نبکن، من نگاه بکن، معلوم نبید چه کار بکنیم. نه شرمنده، من متوجه نشدم. داریم از خودمان ابراز همدردی ور بکنیم. نه عجب، ابراز همدردی. بذاری من براتون توضیح بدم، این بلد نبید. ببین آقا کیانوش، ما اینجوری داریم نشون بدیم که این فاجعه که به سر رکسانا اومدی بیده درک بکنیم. آقا بدونی رکسانا خیلی حق میکردن ما داشته بید. شما خیلی از خودتون لطف در بکنید، من روزی به زحمتتون نبیدم. ما که کاری نبکنیم که، ما هر کسی در برر هر مشکلی براش پیش بیاد، ما از خودمان براش همدردی در بکنیم، کمکش بکنیم. زحمتتون میشه واقعا با این حالتون. خب گوش بکنید، حالا وقت تشکیل ستاد. ستاد؟ چه ستادی؟ ستاد حوادث یهویی. حوادث یهویی؟ بله، اجازه بدید من براتون ترجمه بکنم. البته من شهر بودم، این که مامانم بگوه هر وقت حوادث یهویی اینجا اتفاق بیفته، ما یه ستاد تشکیل بدیم، بعد به خسارت زده ها کمک بکنیم اینجا. چقدر جالب، نمیدونستم تو براره از این کاران بلدین اصلا شما. تو فکر بکردی ما مردم انسان دوستی ندیم؟ بریمشین دختر. من آمادگی خودم رو اعلام بکنم. از شما در نرکنم. ما از این که شما در حوادث یهویی با ما همدردی در نکردید، ما تشکر در نکنیم. دست شما در نکنم. من هیچ وقت نوتون هم محبت های شما رو فراموش بکنم. من واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم. خیلی خوب، حالا یکی پاوشه برای پیش طغرل مجوز ستاد بگیر. من پیش قدم میشم برای این کار. منم یه کاری کرده باشم دیگه، من میدم از الان. یعنی تو این جمعی که بوده الان خودتو لوس و کردی ها؟ خب شیر فراتان پاوشو باش و رو این دست با چلفتی بید. آموینه که یانوش تا چشمش به یه نفر و یفته جبگیر بشه. سلام علیکم آیدو برره، ببخشید مصده اوقاتتون شدیم. ما در واقع خدمتون رسیدیم برای اینکه میخوایم یک ستاد پیشگیری از حوادث یهویی تشکیل بدیم و برای تشکیل این ستاد احتیاج به یک مجوزی داریم که شما باید صادر کنید. اولا که سلامو کوفت، دوما شما در زدن بلد نبیدی. الان فرصت اینیست که وزنم لهت و کنم، این مجوزا صادر کن ما وریم. مجوز این حرفا نبید که اول شما ورید بیرون در وزنید بعدم ویای تو. حالا یه جوری وزنم که این قازغلنگش از گوش چپش ویاد بیرون. نه خواهش زود باش کارم آنا بکن. بگو رئیست ویاد. رئیس؟ شما مثل که موقعیت من خوب درک نکردید. شما فکر بکنین یا بر طغرل چرمک بتونه من ریاست بکنه؟ یعنی تو سرش هم وزنم، چی فکر بکردی؟ این از حرف زدن بلد نبید که رئیس هم بیاد. باشگاه شو خوره
من بعدا خدمتت میرسم. خواهش بکن. اینجا یک دست به ها با خیال راحت نمیشرم. بله خیلی سخته. ببخشید یاور تغرو، ما مصده اوقاتتون شدیم، عذر میخوام. باز که تو اینجا مگه نگفتم اینجوری هر مزمه حالم به هم میخورم. بله متوجه هستم، اجازه بدید من یه خورده با شما صحبت کنم. ببینید با توجه به خسارت هایی که در واقع رکسانا در برره به بار آورده، ما ترجیح میدیم که البته این رکسانا نه ها، رکسانا. بله، با توجه به این خسارت ها در واقع ایجاد یک ستادی که پیشگیری کنه از این حوادث یهویی خیلی ضروری به نظر میرسه و برای در واقع تشکیل این ستاد ما احتیاج به مجوز داریم. واسه مجوز خدمتتون رسیدیم. نمیشه؟ نه خیلی. خب آخه این کاملا یه کار انسان دوستانه است آقای یاور. ما هم که میریم برای کارهای انسان دوستانه. اصلا همه اینجا میمیرم. برای شما در این ستایتون چه غلطی میخواییم بکنین الان؟ ما در واقع ببینین کمک های انسان دوستانه، ما در واقع پیشگیری میکنیم از حوادث یهویی بعدی و کمک های مردمی رو جمع میکنیم. خب از این کمک های مردمی چقدرش به ما میرسه؟ مگه از کمک های مردمی چیزی باید به شما برسه؟ کمک های مردمی مال مردم خسارت دیده است. ببن صدتا، تو فکر کردی من این چیزا حالی من نمیشه؟ کل برای ژاندارمری قضیه هزینه داره. 5 تا مامور من باید بذارم که به ستاد کوفتی شما نظارت بکنن. 5 تا مامور؟ شما که یه دوبرره رو اینجا دارین. خب بدتر دیگه، این بدبخت باید کار 5 تا مامور رو انجام بده. اصلا نمیشه آقا، مجوز داده نمیشه. گوش بگیر ببی چی بگوه میآور. ای هزینه هایی که گفتی اینا با ما، ما مخارج و ودیم. میدی؟ قبوله؟ برده برو، اینم مجوز. تشکر نبکنم. حالی شما خوبه؟ خواهش بکن، شما خوبی؟ مرحمت زیر. خواهش بکنم. چه خبر اون وقت خوش بگذشت؟ جای شما خالی، بردم. میگم حالا طغرل حرف زدن بلد نیستم. من وقت گفت اشتباه وش نفتی، ایشون شیر فرهاد وقت گفت، من فقط تایید نبه کردم. زیتی پس اینا کجا بموندن ها؟ من فکر وکنم این کیانوش باز یک گندی بالا آورده، بی تغرالم بازداشتش وکردی. راجب شوهر من درست صحبت بکن، کیانوش اگر چرمنگ بید به خودمان مربوط بید، به تو هیچ ربطی نود. ای بابا آخه گرفتن یه مجوز اینقدر معطلی داشته بید. آقای سالار خان، البته شما ها که هیچ کدوم شهر نبیدین، ولی من که شهر بیدم و دونم که هر کسی بخواد مجوز بگیره اونجا گیره یه چیزی بیفته به اسم بروکراسی. حالا این بروکراسی چی بید؟ نمیدونم دقیقاً. ولی به نظرم فکر نکنم هر کی که بره توی اداره ها اسم یه جانوری بود که تو اداره ها نگهبان داره. ها ویا مادر. پس شما کجا بماندین؟ دلمان شور بزیدی. خب برای کار اداری دیگه وقت لازم داره، اول مجوزم رو گرفتیم. اینم تازه ای که نبتانسی کار رو بکنه، خود من بالاخره این کار رو بکنه. من پردون تو برم، حالا بشینیم تقسیم وظایف کنیم. برای این قسمت من میتونم که صورت جلسه تنظیم بکنم. بله. صورت جلسه که گفتی یعنی چه؟ یعنی هیچی، شما بگیم. خدمتتون عرض بکنم که از اونجایی که مزرعه رکسانا خیلی جدی خسارت دیده بید در رکسانا، این باید مردای برره ورن در سر مزرعه از خودشون کار جدی در بکنن که جبران خسارت رکسانا بشن. خیلی فکر پسندیدیه هستش، من میتونم داوطلب بشم تو این قسمت کمک کنم به خاطر خساراتی که رکسانا به رکسانا زده. ها من به کی ضرر بزدم؟ ای حرف زدم بلد نبی. ای ولش کن. خب حالا من برم تو مزرعه کار بکنم. خود منم ویام شیر فرهاد. خانمان برن برای حوادث یهویی تبلیغات بکنن. این خیلی فکر خوبی بید. من خیلی تبلیغات سرم بشه. من بگوام که من بیام سر مزرعه کار بکنم، این تبلیغات خیلی لوس بید. نه خیر، این کار نباشه، این کار زنانه نبید. شما این هرچی کار لوسه بدین به ما. از بس لوسی خوب. نه عجب غریبه. یکی هم برای کمک های مردمی جمع آوری بکنم. من ور میرم برای جمع کردن پیل. من ورم، من دافترم. اینم از خیلی خوب. حالا دیگه همه ورن سر کارشون. قبلش من یه چیز بگم.
من واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم. اصلا نظرم راجع به شما ها عوض شده. واقعا فکر نمی کردم انقدر انسان دوست باشید. خواهش بکنید. تمام شد الان. پاشو وریم حالا. ای جم که وبی نخو چلوز وریم. پاشو وریم ها. وریم. خودت عشق در وکردی. خب نه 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 نشد. وای گلنزج که از خودت شعر در وکردی. اه بیچارمون کردی وگور. از صبح تاله هی وگویی وای گلنزج که از خودت شعر در وکردی. خب هرچی سعی وکنم مسای دومش ازم در نوشه. چرا حالا باس من ناز وکنی؟ سلام. سلام وگو. پلاکارد آماده وکردی؟ ها آمادهش وکردم. رو متنش خیلی کار وکردم. دست در نکن زحمتت. آقای وگور من وگو هم که دورش قلب و گل و اینا وکشیدی اشغولانه تر باشه. حتما چش. وگو هم وگور یه چیزی بنوشتی که اوجه هم در دیما رو بینه رکسانه برسونه. یه چیزی بنوشتم کلکو پر ریزون. وضع بخونم براتون. رکسانا به رکسانا وضع ایتی. براره در غم شریک وویتی. خوبی بی سوان وشه. وگو هم که دو تا از این ونه نیست. یکی بزنیم بالا براره، یکی بزنیم پایین براره. قابل نداشه. بچه هل تومن وشه. تو خجالت نبکشی واسه همچین کاری هم وخواهی پول بگیری بگو خجالت بید. آخه روز خیلی کار کرده بیدم، برای من هزینه در وکرده. خب ما کلنی پول نداشته بیدیم، بعد از کمک های مردمی بهت پولشه بدیم. ما آوریم الان کلی کار بدیم. هی از خودمون احساسات غمگولانه در وکنیم. راست وگوه. بس سب بکنه تو منم بیان. بیان ببخشید یه مقداری این سوال من بچگانه است. میدونم الان داریم چی کار میکنیم. یعنی تو الان نفهمی ما داریم چی کار بکنیم. خب به نظر میاد که منتظر چیزی هستین. ای بابا ما چرا باید منتظر چیزی باشیم؟ تو چرا هیچی از خودت نمفهمی؟ بابا این همه آدم بیکار بیدی؟ من براش توضیح بدم بود. ما در جبران خسارت هایی که به رکسانا خوردن داریم توی مزرعش از خودمان امداد در بکنیم. هدف ما کمک بید. این الان چه نوع کمکیه؟ فقط من توجیه بشم کافیه. داریم توی مزرعش کار میکنیم دیگه. این نفهمه. خب الان زیر فشار کار که همه اینجا هلاک شدن. برای کمک به هم نوع این رنج ها هیچی نبید. برای کارای انسان دوستانه این رنج به جان و خریم. بفرمایید براتون چای نخود بیاوردم. دست شما درد نکنه. دست شما درد نکنه. شما درد نکنه. راضی به این همه زحمتتون نبیدم. من از خودم خجالت در نکنم. آنه کاب کار ما کار در مزرعه بید. دیگه مزرعه ما و شما چه فرقی فکوله؟ بله درست مثل این که رکسانا به مزرعه خودمون زده. من به مزرعتون بزدم؟ نه من چیزو میگم نه و فهمه ای هم منظورش او رکسانا بیده. آخه بعد اسپل وکنه فکر کردم منو وگوه. اگر اجازه بدید من برم دیگه مزاحم کار شما نباشم. ای بابا چه مزاحمتی. دستون درد و نکنه. شما برید خانه استراحت دست خودتون در وکنید. چشم دست شما درد نکنه با اجازه. راست این کیوون کجاست؟ توی میدان داره کمک های مردمی جمع کنه. حالا حرف نزن داریم کار میکنیم. اگه گذاشت جواری بیا. میخوام اگه اجازه بدین برم خونه نهار بخورم. چطور مگه؟ وتونی نهار بخوری؟ قرار رکسانا وزه که وتونی پر بدی. آها خب گشنم بید. خب بس که تو حالیت نبی اینجا رو نبخونی؟ آکه اون من که سواد ندارم. حالا بگو ببینیم چی نوشته. اینجا نوشته بید کمک های داوطلبانه مردمی. حالا پول بده. ها منظورش این بید که اگه دلمون بخواد کمک بکنی. دل بخواهی نبید پول بده. یعنی چه خواهی بار دلمون نبخواد کمک بکنی؟ مگه وچونی از خلقومت وکشم بیرون؟ یه چیزایی داره یادم وگه. آره من اصلا یه کمک نبکنم اصلا از قضا حلقومت بایی نبره که اینو بگیر وفرمون. این گوشه نداشته بیدونم برو.
های آیا چیکه ایبون؟ باز پول زور بخواهی تو؟ این دفعه فرق فکوله، این دفعه کمک های داوطلبانه مردمی بید. کمک چی؟ اینجا رو نبخونی، بخون. بابا من که سواد ندارم. پول بده، پول بده، بله. ها من واقعا نمیدونم که چطور از شما تشکر بکنم. من الان هی افتخار بکنم که یه برره بیدم. خواهش میکنم، قابل تو رو نمیذارم رکسانا جان. ما فقط از خودمون انجام وظیفه در میکردیم. این اگه یه بارم رکسانا وزد به مزرعه ما تو و یا هم مالی ما. مهم این بود که امروز بوی اشغولان اینا که در فضای برره موج میزد و کاملا میشد حس بکرد. ای بابا چی وشدی کمک های مردمی؟ ای حرف بزنم. آفرین، ولی آفرین. منم واقعا خوشحالم که یه برره ای وشدم از این به بعد و از خودم افتخار در بود. خوبی کمک ها رسید؟ اینم کمک های مردمی بید. دست شما در نمکنه. فقط یه چند نفری آسیبی جزئی دیدن و یه سری جراحت پیدا کردن، ولی 1200 تومن پول جمع وحشی. آفرین آفرین. من خجالت نکشم. اگه این برات زیاد بود یه خوردشم بده به من. حرفیه بابا. ویا وگیر مال تو بیتا. آفرین. فکر بکنم که با این پولا خسارات های رکسانا جبران بشه. آه بشه دیگه، انقدر بشه. فقط گوش بکن رکسانا، فقط یه مخارجی هست برای این حوادث یهویی هزینه برشده، باید پرداخت بکنی. خواهش بکنم. این مخارجی که وگویی چی بیدم؟ الان عرض بکنم. پذیرای داشت دویدیم، چای و خریدیم، ایاب زهاب داشت دویدیم، کارگرها رفتن سر مزرعه کار بکردن. نه همه بشه 600 تومن. 600 تومن جمعش بشه. بده. حالا نمیشه اینا رو نگیرین الان آخه یه پول رفت شده. خواهش بکنم. ولی رکسانا این تبلیغات هم یه خورده خرج برام برداشته بید. بگور 20 تومن و گرفته، یه 30 تومن هم خرج این پارچه و اینجور چیزا بشه. سرجم بشه 50 تومن. خواهش بکنم. من نمیخوام کسی ضرر بکنه. بفرمایید. دیگه خیرش بده. منم در عین جمع‌آوری کمک ها چماقم از وسط وشی کسته، اینم 50 تومن وشی. آخه این پوله که دیگه چیزش نموند که یه چیزی بذاریم به دردش. سبا کنید ما یه رسم داشته باشیدیم تو برره برای کسی که کمک های مردمی جمع کنیم، ما برای رخصان های بعدی هم این پول بگیریم. 400 تومن دیگه هم بعده. این هم 400 تومن بعده. دیگه تموم شد خانم کاملا پولا، نه؟ آی پولا تموم بشد دیگه. خب همه چی به خوبی و خوشی و خیر تمام بود. خسته نباش. حالا ما بگویم که بریم یه چای نخودی همه و خوریم. من بگویم که حالا که این پول دستش برسیده رکسانا، همه مهمان رکسانا امروز. ببخشید الان این پول رو جمع کردیم که یه ستادی تشکیل بدیم. خب این پول که تموم شد، ستاد تکلیفش چی میشه؟ این وقتی که قرار بودی ستاد یهویی تشکیل بشه، خب حالا یه پولی جمع بشه، حالا پول تمام بشه، خرج مخارج بشه، دیگه به ستاد نورسه. این نمفهمه دیگه، ستاد الان منتفیه. بریم آب نخود بخوریم. این بهتر از تو. بفهمم. بریم.